سلام دوستان، اگه دنبال جایی میگردین که مختص پوشاک مردانه هست، این ویدیو رو از دست ندید. دوستان، اینجا بازار بزرگ فردوسی در تهرانه که 50 سال قدمت داره. این بازار مختص پوشاک شیک مردانه با قیمت مناسب هست. مرکز خرید فردوسی 11 طبقه داره که از این 11 طبقه 5 طبقهش تجاریه که 917 واحد تجاری دارن و 4 طبقهش مختص پارکینگ، 2 طبقه آخرش هم کارگاه‌های تولیدی قرار دارن. تو این مرکز خرید هم میتونید فروشگاه‌های تک فروشی رو ببینید، هم عمده فروشی. این فروشگاه‌ها برای تمام رده‌های سنی به خصوص جوونا پوشاک عرضه می‌کنن. ساعت کار این مرکز خرید از 8:30 صبح هست الی 9:30 شب. برای اومدن به مرکز خرید فردوسی کافیه بیاین تقاطع فردوسی و جمهوری یا همون چهارراه استانبول و از اونجا وارد خیابون فردوسی بشین.